اگه نمیدونی چی درست کنی، سیب زمینی شکمپر یه پیشنهاد عالیه که میخوایم با هم درستش کنیم. 4 عدد سیب زمینی درشت رو پوست بگیرین. یه طرف سیب زمینی رو با چاقو صاف کنید و با کمک قاشق داخلش رو خالی کنید. هر 4 تا رو به همین شکل آماده کنید. داخل تابه روغن بریزید و اطراف سیب زمینی ها رو خوب سرخ کنید. سیب زمینی‌های سرخ شده رو از داخل تابه خارج کنید. یه دونه سینه مرغ رو خرد کنید و داخل تابه بریزید. یه دونه پیاز خرد شده، نصف فلفل دلمه سبز، زرد و قرمز و یه عدد هویج خرد شده. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 3 قاشق نخود سبز پخته شده، نمک، فلفل سیاه و قرمز، پاپریکا، پول بیبر و پودر سیر. با هم تفت بدید و در آخر مقداری آب لیموی تازه بریزید. و در تابه رو بذارید و یه ربع زمان بدید. سیب زمینی ها رو با این مواد پر کنید و مقداری پنیر پیتزا هم روشون بریزید. داخل فر بذارید و بعد یه ربع سیب زمینی‌های شکمپر بی نهایت خوشمزه‌مون آماده است. حتما درست کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم. نوش جان.